خب کلین هایی که در خانه شوهر ایستاده پول ما شوهر رو میدوزند. استغفر الله. میخواد زن ها وجود داشته که عزیزان من دوست شوهر شد چیز شد میدوزیده. از چیز شوهر تا مالش مالی تای کو، نخواه شوهر تا مال شبا بدوزید. نا انصاف. من یاد دارم یک کدام روزه گفتن از پیش دوزیش جدا شد. شوهرش پیش من آمد گفت که همین شوهر زنی من گفت چیزا من میدوزد، گفت آخر جدا شد برم. آخر جدا میشه، یک روز میدوزی نمیدونند، 2 روز میدوزی نمیدونند، یک روز در دست میخری. حالا نشو کاری ناباب الله یک روز فاشت میکنه. حیات شیرین تا تلخ میکنی میروی. حیات شیرین تا که بابا دا فرزندکا داشتاشی این بچه ها را خدا خواهد یتیم میکنی پیش الله نه جواب میتید. چی میدوزی خدا خواهد؟ باید که مالی ایتایمی اینمی یک جای استفادهش بر از خدای عالم بترس. عزیزانی من با شما باد صدای آمانه شدن را فراموش نکنید.